فقط همینمون مونده بود که توی این همه بدبختی تو سوریه هم دندونمون رو بکشن. الان دشمنای نظام دوباره با این تصاویر جون میگیرن، بعد جوونا میان دهنمون آسفالت میکنن. ببین ترسالو، مگه ما چلاقیم؟ ما هم چند تا فیلم از دفاع مقدس نشون میدیم که همه گوشی بیاد دستشون. همیشه توی صحنه هستیم، همه دشمنا رو حریفیم. آخه خشمک، الان که دیگه دهه 60 نی که ما هر کوفتی پخش کنیم همه فقط مجبور باشن تلویزیون ما رو ببینن. الان کسی ماجرای نمروز ما رو هم نمیخره. صرف ساختن فیلم کافی نیست. ممکنه یه فیلمی رو زحمت بکشن بسازن، بیننده هم نداشته باشه، کسی نگاه نکن. زحمت کشیدید، پول خرج کردید، کسی هم نگاه نمیکنه به این فیلم. بیا سینمامون هم اندازه یه بلال فروشی مشتری نداره که. آره اصلا از اولم سپاه به درد کار فرهنگی نمیخورد. سپاه فقط باید با دنبل موشک بازو کلوف کنه. زور بازو اگه داشته باشیم هیچ کی نمیتونه نطق بکشه. فعلا که نطقمون رو تو منطقه کور کردن. بچهای سپاه هم که آشو با جاش ول کردن اومدن. همین دیگه برامون جوک درست کردن که وعده صادق شده صبر ایوب. الانم که شدیم فرار کیومرث. دروغ چه کار باید بکنیم الان؟ آره یأس راست میگه. الان موشکای سپاه رو به اندازه پوشک هم تحویل نمیگیرن. الان وقتشه که با یه نرمش قهرمانانه سپاهیامون رو به یه کاری مشغول کنیم که دلشون خوش باشه و سرگرم باشن. بفرستیمشون تو کار بازی رایانه‌ای. من پیشنهاد میکنم که خود واحدهای نظامی هم فعال بشن. واحدهای سپاه، لشکر نجف بشینن اینها شرح حوادث و سرگذشت دوران جنگ تعمیریشون رو بیان کنند. به چه وسیله؟ به شکل بازی‌های رایانه‌ای. من خودم چندی پیش با آقای سرامی تو PS5 تجربه کردیم بازی‌هایی مثل هلبلید یا تیره جهنم که ما رو با حال و روز مرحوم رئیسی آشنا کرد، یا بازی‌هایی مثل کال آف حاج قاسم و تکن 8 که انسان میتونه اونجا وعده صادر 3، 4 یا 5 رو تجربه کنه و به همون دلخوش باشه.